رفیق، یه روز از کوچه پس کوچه های پایین شهر رد می شدم. چشمم به مردی با لباس و کفشای گرون قیمت افتاد که به دیواری نگاه می کرد. خیره شده بود، زل زده بود، همینجوری گریه می کرد و نگاه می کرد. نزدیکش رفتم و با دقت به اون نقطه‌ای که خیره شده بود نگاه کردم. نوشته شده بود این هم می گذرد. علت گریه‌شو پرسیدم از مرده. گفت این دستخط منه. چند سال پیش تو این نقطه هیزم میفروختم. حالا صاحب چندین کارخونه شدم. پرسیدم پس چرا بعد چند سال به این نقطه برگشتی؟ گفت اومدم تا بازم بنویسم این هم میگذرد. گر به دولت برسی مست نگردی مردی، گر به ذلت برسی پست نگردی مردی. اهل عالم همه بازیچه دست هوسن، گر تو بازیچه این دست نگردی مردی.